زمانی که از او دعوت می شود که همراه همسرش در یکی از مجالس کشف حجاب شرکت کند می گوید خانمی مجلس آرا ندارم و تنها آمدن هم خلاف نزاکت است. مأمور می رفت خانه کدخدا. کدخدا پاکار جار می زد که چادرهای باید بردارید. مردم قایم می شدن. با جبهه‌گیری مردم علیه کشف حجاب دولت دست از نرمش برداشت و به زور و تنبیه متوسل شد. اگه مأمورا می دیدن چادر از سرشون می کشیدن فوشون می داده. چادر زره زره می کردن ریش می کردن. رو سره سره که برداشتن عربشون بپاره نمشه گوهید زیر چکمش کشید تا پاره کرد داخلش. ژاندارم ها که اون زمان به اونها امنیه می گفتن تو روستا ها می رفتن. زنان مسلمان با حجاب روستایی رو، دختران با حجاب روستایی رو دنبال می‌کردن و مانند فاتحینی که به اصطلاح به جایی وارد شدن و تونستن یک فتح عظیم و بزرگی رو صورت بدن، چادر از سر زنان ایرانی برمی‌داشتن. تو سر منو برداشتن پاره کردن. چی جرأت می‌کرد روستایی سرش کنه؟ گزارشی از اصفهان هست در تاریخ 19/11/1314 که صراحتاً عنوان میکنه از دیروز مسئله عدم قبول زنهای با چادر در درشگه ها و اتوبوس ها به موقع اجرا گذاشته شد. بیشتر خانم ها کمتر از خونه می آمدن بیرون. نه عقد میشد، نه عروسی میشد، نه پسر داماد میشد. شب با حجاب میرفتن حمام و میمدن. نه نگاه کنن این سر اون سر رو اینا میدویدن میرفتن تو حمام. یه خونه داشت دو در داشت. از تو خونه میمدن میرفتن یه داشت راست حمام شد از اینجا میرفتن تو حمام. یه موشک بی موقع میرفتن که خلوت بشه، یه موقع میرفتن که خلوت بشه معمول نمیشه. یا قبرستون یا مسجد یا حرم هر کجا قدقان بود. ما گفتن با حجاب نیایی سرات بر وله نکنین بیایی. این نشون میده که یک تصمیم چقدر نامتدانس با جامعه است که یک کسی بخواد در جامعه اجراش بکنه باید محافظ و نگهبان پیدا بشه براش. تو حرم حضرت معصومه رو کس هم زاشتن با چادر بره. سخن مشهوری است که میگوید تاریخ دنیا تاریخی است مذکر که در آن مرد همواره یک تاز میدان بوده است. این تاریخ را مردان به وجود میآورند، میسازند، ادامه میدهند و سرانجام نیز به دست مردان نوشته و تدوین میگردد. چه سخت است سخن گفتن از سرنوشت زنانی که گاه در طول تاریخ به جای چارپایان به قربانگاه می رفتند، گاه با شوهرانشان دفن می شدند، گاه در جنگ ها و معاملات تجاری مانند کالا مبادله می شدند، گاه از ابتدای تولد مرده انگاشته شده و زنده به گور می شدند، گاه به علت فساد و گناه و رانده شدن از بهشت او را منفور دانسته و طرد می کردند و در عصر تجددگرایی او را برهنه کرده و مانند گنگی گم شده رهایش می سازند. تاریخ خود نوشته مردان ایران توفیلی برای زنان عهد رضا شاه برمغان گذاشت. زنان اشراف و رجال درباری اجباراً برابر اوامر رضا شاه به شوهرانشان مجبور به ترک حجاب شدند، به استثنای دو مورد که یکی همسر مخبر السلطنه هدایت و دیگری همسر صدرالاشرف وزیر عدلیه بود. صدرالاشرف میگه بار دوم به همسرم گفتم که اگر این کارو نکنی رضا خان من رو میکشه و همسرم گفتش که خب چون اینطوری هست من به اجبار پذیرفت. در هر صورت فرزند صدرالاشرف دکتر جواد صدر عنوان میکنه که مادرم و خواهرانم اون شب در جشن کشف حجاب حاضر شدن، منتها به قدری از این ماجرا متأثر شدن و بهشون فشار روحی وارد شد که مادرم بعد از بازگشتن از جشن کشف حجاب به بستر بیماری افتاد و دیگر از خانه خارج نشد الا اینکه جسد اون رو از خانه خارج کردن. نظیر این اتفاق که بیماری به علت ترس از کشف حجاب از خانه خارج نشده تا جان خود را از دست داده باشد زیاد است. این سرنوشت بسیاری از زنان ایرانی بود که حاضر نشدن تن به این دستور ضد دینی بدن و کشف حجاب بکنن. زنان روستایی و عشایر با کشف حجاب موافق نبودند. آنها به اجبار در حضور رضا شاه و تنها برای لحظاتی کوتاه حجاب را از سر بر می داشتند. همچنین دولت کم کم متوجه شد می بایست برنامه های متفاوتی را برای کشف حجاب شهرهای مذهبی مانند قم، مشهد و اصفهان در نظر گرفت. در گزارش مربوط به وضعیت قم از زبان حاکم این شهر مذهبی خطاب به وزارت داخله آمده است: قم راجع به اجرای این دستور غیر از سایر شهرهاست و
باید با کمال حزم و احتیاط شروع به اقدام این موضوع نمود. قانونی که قرار بود اجرای آن موجبات سرافرازی زنان، احقاق حقوق از دست رفتشان و برابری آنان با مردان را فراهم سازد، به آنجا رسید که غالب زنان مملکت تنها برای در امان ماندن از ضرب و شتم بارها دست به التماس و شکوایی بردند. متاسفانه آنچه در رادیوها شنیده و در روزنامه ها مطالعه می شود یا هیچ اسمی از ظلم و ستم هایی که چندین سال است به ما بیچارگان شده نیست که به واسطه یک روسری یا چادر نماز در محل های حتی از خانه به خانه همسایه طوری در فشار پاسبان ها و مامورین شهربانی واقع بوده و هنوز هم هستیم که خدا شاهد است از فحاشی و کتک زدن و لگد زدن هیچ مزایده نکرده بودیم.